سلام بچه ها، چطورین؟ امیدوارم که حالتون عالی باشه. بچه ها اومدیم فینیش یه نفر بگیریم. بچه ها تا باتم بود دیگه. بچه ها دستم به فینیش دیگه نمیخورد واقعا. بچه ها اومدم به 1000 تا سختی یه فینیش بگیرم دیگه واسه داداشای گلم. بچه ها اینجا نتم که یه کوچولو پرید. بچه ها بعدش با این همه سختی فینیش رو گرفتم. بچه فامیل فینیش رو زد و من فشاری که نشدم. من بچه من هیچ وقت فشاری نمیشم تو گالاف، فقط یه کوچولو یه دواریز شد دیگه. بعدش هم که فینیشش رو با زور گرفتم. خیلی وول میخورد، نوبت سگت هم خورده چون خیلی وول میخورد. بچه اینجا هم آرمور رو پر کردیم. بچه اینجا هم یه نفر دیگه هم پیدا شد. اینم اومدم فینیش بگیرم دیگه. کلن چند داداش دارم دیگه واسه اونا همه کار میکنم. بچه گفتم واسه شما یه کاری بکنم، یه چی کنم، عشق کنیم. اینجا هم فینیشش رو گرفتم دیگه. بچه فامیل هیچ کاری نتونست بکنه و فقط گفت باریکالله. گفت بابا باریکالله. بچه اینجا اومدیم بلک مارکت یه مچ دیگه است. بچه این ویدیو واقعا خیلی سخته. مثلا 100 دست بازی میکنی، یه دونشون مثلا زنا در میاد، یه دونشون مثلا شات خیلی خفن میزنه. هر کسی که اینجور ویدیو میگیره بچه واقعا ازش حمایت کنی، خیلی کارش سخته. بچه اینجا اومدیم بلک مارکت. اینجا هیچ گانی نبود واقعا. خیلی بدشانسی آوردم. گفتم برم پایین همینجا ببینم گام پیدا میشه، پیدا نشد. بچه دیدم اینجا یه نفر کم گرفت، سریع رفتم، سریع دکمه فرار رو زدم رفتم. بچه ها دیگه اینجا فقط فرار داشتای گل. اینجا اومدم از ما برم سمت زیر زمین. اینجا رفتم سمت زیر زمین یه چیز پیدا کنم فقط بردارم. اینجا بیوای پیدا کردم دیگه. گفتم داداشتون همه رو رنده میکنه، یعنی همیشه. بچه اومدیم اینجا بیوای رو برداشتیم و اولین نفر رو زدیم و بچه دومین نفر رو زدیم و اینجا به بعد نت رفت. فعلا خدا حافظ.